اگر شما فقط و فقط $100 داشته باشین و طی مدت 1 سال روزانه 3% رو این سرمایه خودتون سود به دست بیارین، در نهایت بعد از 1 سال با سود مرکبی که میگیرین سرمایه $100 شما تبدیل به نزدیک به 5 میلیون دلار میشه. بیاین با همدیگه بررسی بکنیم که تا چه حد این موضوع درست هست و آیا کسی میتونه توی دنیا با ترید سود مرکب به دست بیاره و میلیونر بشه یا خیر. احتمالاً توی سوشال مدیا یه سری از افرادی که تریدر هستن یا مدرس هستن رو شما دیدین که بهتون همچین وعده هایی میدن. میگن اگر شما سرمایه‌تون کوچیک و کم هستش بتونین با استفاده از ترید این سرمایه کوچیک خودتون رو رشد بدین، روزانه ازش سود بگیرین، در نهایت بعد از 6 ماه، 1 سال یا 2 سال میتونین به میلیون دلار خودتون برسید. ولی این موضوع در عمل شاید خیلی شدنی نباشه. خیلی ها در دنیا توانایی انجام این موضوع رو ندارن. بیاین اول با هم بررسی بکنیم که تا چه حد این سود مرکبه درست هستش. یه سایتی وجود داره که ما میتونیم خیلی راحت سرمایه اولیه خودمون رو اینجا ثبت بکنیم، مثلا $100 اینجا بزنیم، روزانه 3% میخوایم روی این سرمایه سود به دست بیاریم و بعد از 1 سال برامون محاسبه بکن که چقدر میتونیم این سرمایه خودمون رو رشد بدیم. همونجور که میبینین بعد از 1 سال سرمایه $100 ما تبدیل میشه به تقریبا 5 میلیون دلار. یا اگر شما $1000 سرمایه داشته باشین، روزانه 2% از اون سود بگیرین، در نهایت به خاطر سود مرکبی که اینجا اتفاق میفته این $1000 شما هی بزرگ و بزرگ و بزرگتر میشه، در نهایت به سرمایه تقریبا 1,300,000 دلاری میتونین برسین که جدول کامل این موضوع رو هم اینجا براتون قرار داده. اینجا براتون محاسبه میکنه و بهتون میگه که هر ماه در نهایت چقدر میتونین پول به دست بیارین. خیلی از مدرس ها و افرادی که توی سوشال مدیا دارن فعالیت میکنن این موضوع رو بر اساس کتاب اثر مرکب و مثالی که اونجا زده دارن کاستومایزش میکنن، دارن اون رو شخصی سازیش میکنن توی حوزه بازار مالی و اون رو به خورد من و شما میدن. ولی توی عمل بهتون با قطعیت میگم که این موضوع اتفاق نمیفته. لازم هم نیستش که برای این موضوع صحبت‌های منو صرفا بشنوید. بیاین داخل چت جی پی تی سوالی که ازش کردم رو با هم بررسی بکنیم، جوابی هم که داده با هم ببینیم. بهش گفتم چند درصد احتمال داره که یه تریدر بتونه در مدت 1 الی 2 سال با سرمایه $1000 سود مرکب روزانه بگیره. فرض کن روزانه فقط 2% هم سود بکنه. من حتی اون مثالی که $100 طرف داره 3% روزانه سود روش گرفته هم اینجا قرار ندادم. اون احتمال دوم رو با هم دیگه بررسی کردیم. گفته از نظر تئوری خب شدنیه، این نتایج نجومی به دست میاد، حالا محاسبه ریاضیش هم انجام داده. ولی قسمت مهم این ماجرا اینجاست که گفته از نظر عملی و واقعیت بازار هیچ تریدر حرفه‌ای در دنیا نمیتونه به صورت پایدار روزانه 2% سود مرکب بگیره. واقعیت هم هستش، چون توی بازار نوسانات زیادی اتفاق میفته، چه بازار کریپتو باشه، چه بازار سهام‌های بین‌الملل، چه بازار فارکس باشه. اولا داخل بازاری مثل فارکس که اولا 24 ساعت شبانه روز و 7 روز هفته نمیشه فعالیت کرد، یه سری از روزها و ساعت‌ها این بازار تعطیل هستش، پس در عمل یه سری از روزها حذف میشه. توی بازار کریپتو هم به خاطر نوسانات زیادی که وجود داره در عمل کسی نمیتونه روزانه پایدار 2 الی 3% سود به دست بیاره. میتونیم تارگت ماهانه بذاریم، مثلا بگیم که من دنبال این هستم که ماهانه 20 الی 30% سود به دست بیارم. منطقی تر هستش. با توجه به این موضوع من میام یه سری موقعیت های معاملاتی پیدا میکنم که منطبق بر این استراتژی باشه. ولی اینکه بگم نه من بدون استثنا باید روزانه 2% سود بگیرم، روزانه باید 3% سود بگیرم، اصلا همچین موضوعی شدنی نیست. حتی اگر شما روی بیت کوین بخواید این معاملات رو انجام بدید. حالا من همین موضوع رو اینجا جلوی خودتون از چت جی پی تی میپرسم. گفتم که آیا داخل بازار ارز دیجیتال و ترید روی بیت کوین و ارزهای بزرگ مارکت این موضوع شدنیه؟ چند درصد احتمال داره که اتفاق بیفته؟ حالا ببین جوابش رو با همدیگه ببینیم. گفته که داخل این بازار نوسانات بالایی اتفاق میفته، میتونه فرصت سودای بالاتری رو بهمون بده. ولی اینکه بخوایم از نظر علمی و واقعی بگیم که یه نفر 2% روزانه به طور پایدار سود بکنه تقریبا غیر ممکنه. اینجاشو دقت بکنید، نوشته غیر ممکنه. بازار همیشه روندان نیست. بعضی روزا خب
مسلما رنج هستش. بعضی روزا اصلا ممکنه که من استاپ بخورم، چند روز پشت سر هم اصلا ممکنه که من استاپ بخورم، چون کسی که میخواد توی این سبک معاملات کار بکنه میادش معاملات اسکلپ و فست اسکلپ انجام میده، معاملاتی که خیلی سریع میخواد به نتیجه برسه. توی این قبیل معاملات ضریب خطا میره بالا، از طرفی وین ریت میادش پایین و حتی من برای اینکه بتونم موقعیت‌های معاملاتی زیادی پیدا بکنم مجبور هستم که معاملاتی رو واردش بشم که بعضا ریسک ریواردهای خوبی بهم نمیده. بعضا با ریسک ریواردهای یک بیام معامله بکنم. مثلا اگر این $1000 من توی یک معامله تبدیل میشه به $1100، ممکنه که همون معامله استاپش که بخوره $1000 من تبدیل بشه به $900. پس این ریسک ها رو هم ما باید در نظر بگیریم. پس همونجور که میبینی این موضوع با توجه به توضیحاتی هم که خود چت جی پی تی داره بهمون میده کمتر از 0.1% که ممکنه اتفاق بیفته. میبینی که چقدر درصد اون پایین هسته. پس همونجور که توی این قسمت هم چت جی پی تی بهمون گفته احتمال اینکه یه تریدری بتونه این کار رو انجام بده خیلی خیلی پایین هستش، کمتر از 0.1% هستش. حالا بیایم با هم دیگه نتایج واقعی برترین تریدرهای دنیا رو هم یه نگاهی بهش بندازیم. این سایت ورلد کاپ چمپیونشیپ هستش که داخل اون یه رقابتی به شکل سالانه برگزار میشه. تریدرها یه سرمایه $10,000 رو دریافت میکنن و میتونن تریدهای خودشون رو انجام بدن. این رقابت الان توی سال 2025 رو شما دارین مشاهده میکنید که همونجور که میبینید برترین تریدرهای دنیا در حال حاضر از ابتدای سال 2025 تا امروز که تقریبا 9 ماه از این سال گذشته میبینید که 300%، 200% و 166% تونستن سود بکنن. تازه اینها برترین تریدرهای دنیا، 5 تا تریدر برتر دنیا به حساب میان. حالا بیاین نتایج سالهای گذشته رو با هم دیگه ببینیم. مثلا اینجا یه مقدار که بیایم پایین شما میتونید برای سال 2024 رو ببینید. طی یک سال این معامله‌گر 200% تونسته سرمایه خودش رو داخل بازار فارکس رشد بده، یا اینجا توی بازار فیوچرز یه تریدری تونسته تقریبا 530% سرمایه خودش رو رشد بده. رتبه پنجم به این تریدری رسیده که تقریبا تونسته 140% سرمایه خودش رو رشد بده. پس همونجوری که می‌بینید توی عمل هم این موضوع شدنی نیستش، اینکه یه تریدری بتونه به شکل روزانه سود مرکب به دست بیاره. نکته‌ای که اینجا میخوام بهتون تاکید بکنم اینه که اولا برای اینکه یه نفر بتونه این کار رو انجام بده باید ذهنیت فوق‌العاده قوی داشته باشه. حتی ربات‌ها هم توی دنیا نمیتونن این کار رو انجام بدن به خاطر اینکه توی بازار نوسانات زیادی اتفاق میفته. پس اگر بخوام این موضوع رو براتون جمع‌بندی بکنم، تا الان توی دنیا هیچ کسی نتونسته این کار رو انجام بده. حتی ربات‌ها و ابزارهای هوش مصنوعی هم نتونستن این کار رو پیاده سازی بکنن. اگرم دارین سایت ها و پلتفرم های مشاهده میکنین که وعده سود ثابت و تضمین شده بهتون ارائه میکنن، بدونین همشون اسکم و کلاهبرداری ان. یه سری پلتفرم های پانزی و هرمی هستن، بعد از چند وقت جمع میکنن میرن، سرمایه‌تون کلا داخل این سایت ها از بین میره. هیچ تریدری هم در دنیا واقعا نمیتونه این کار رو انجام بده، چون یه نفر باید یه سرمایه کوچیک رو بگیره، روز به روز این سرمایه رو هی بزرگ و بزرگ و بزرگترش بکنه، به هیچ عنوان هم دست بهش نزنه، اون پول رو نیاره توی زندگی واقعی خودش. و همین موضوع باعث میشه که هیچ تریدری نتونه این کار رو انجام بده. تریدرهای حرفه‌ای دنیا هم پولی که وارد بازار میکنن حتما بعد از چند هفته یا نهایتا چند ماه ترید کردن بخشی از سود و اصل سرمایه‌شون رو از بازار بیرون میکشن، اون پول رو توی زندگی واقعی خودشون خرج میکنن. حالا میخواد خرج ظاهرشون باشه، خرج خونه باشه، خرج حالا گرفتن ماشین و خونه و چیزهای این شکلی باشه که اون پول توی زندگی واقعیشون بیاد، حسش بکنن و در نهایت انگیزه‌ای براشون بشه که بتونن این مسیر رو ادامهش بدن. پس اگر میخوایم واقعا توی بازارهای مالی مخصوصا ترید نتیجه بگیرین، این ذهنیت‌های سمی رو کاملا دور بریزین و با واقعیت‌هایی که توی بازار هست آشنا بشین و اونها رو اجرایی بکنین. حالا اگر میخواین از ترید درآمد واقعی رو تجربه بکنین، مخصوصا اگر سرمایه‌تون کم هستش، من یه استراتژی اختصاصی توی این زمینه آماده کردم که استراتژی ترید میم کوین ها با هوش مصنوعی هسته. شما اگر دانش تحلیل تکنیکال هم نداشته باشین، با استفاده از ابزارهای هوش مصنوعی که داخل این آموزش ها من ارائه کردم، خیلی راحت میتونین گلیم خودتون رو از بازار بیرون بکشین و
سودای خوبی رو داخل بازار تجربه بکنید. البته حواستون باشه که توی این روش هم ضرر وجود داره و این وعده های دروغینی که اینجا بهتون گفتم، یعنی سود مرکب بزرگ، داخل این روش اتفاق نمیفته. حالا اگر میخوایم با این روش بیشتر آشنا بشین، من قبلا یه ویدیویی رو کامل آماده کردم، ترید هیستوری خودم که بر اساس این استراتژی طی 1 ماه اومدم معاملاتی رو انجام دادم، به شکل کامل داخل این ویدیو ارائه کردم. بهتون پیشنهاد میکنم اول این ویدیو رو مشاهده بکنید. اگر براتون جذاب بود، در نهایت بعد از اون برین سراغ ویدیوهای این استراتژی که کاملا هم رایگان هست و کار خودتون رو داخل بازار شروع بکنین، چرا که این استراتژی توی شرایط فعلی بازار هستش که جواب میده و سودای خوبی بهتون میرسونه. ممکن هستش که چند هفته دیگه و چند ماه دیگه در نهایت این استراتژی کارایی خودش رو از دست بده و شمایی که فرصت سوزی کردین یه حسرت بزرگ داخل بازار براتون اتفاق بیفته. امیدوارم که این ویدیوها رو ببینید و درآمد واقعی از ترید رو مخصوصا با سرمایه کم بتونین تجربه بکنین. موفق و پرسود باشید.